آیا میدونم دارم چی کار میکنم؟ خیر. آیا به هر حال میخوام ادامه بدم؟ بله. سلام. اصلا نمیدونم تو این ویدیو چی میخوام بگم. یه سری کار انجام دادم توی این تایم که سعی کردم خودم رو از اون منجلابی که توش بودم نه که بکشم بیرون، فقط انگار بتونم ادامه بدم. همه ی مکانیزم های دفاعی که تا الان توی زندگیم داشتم دیگه برام کار نمیکرد و انقدر برای خودم سوال بود که الان خب باید چی کار کنیم توی این شرایط که هی کارهای مختلف رو امتحان میکردم و همشون به بنبست میخورد. دیگه واقعا کم کم داشتم ناامید میشدم، ولی کار دیگه ای نمیتونیم بکنیم دیگه. باید هی تمرین کنیم و یه جوری خودمون رو به این زندگی وصل نگه داریم. انگار همه اون چیزایی که میتونستم باهاشون یه کوچولو از واقعیت فرار کنم یا یه کوچولو حال خودم خوب کنم ازم گرفته شد. نوشتن انقدر برای من سخت شده بود که اصلا انگار زبونم و قلمم ازم گرفته بودن و خب این باعث شده بود که هیچ چیزی نداشته باشم. همه ابزارهایی که داشتم ازم گرفته شده بود. یادم یکی از اولین کارهایی که کردم این بودش که سعی کردم با دست‌هام کاری انجام بدم. مثل همیشه من خیلی خلق کردن و دوست دارم. با اینکه حوصله نداشتم یه آهنگ میذاشتم و هر کاری که میتونستم میکردم. از این برچسب کوچولوها گرفتم چسبوندم. برگشتم به کار کردن با چوب. درسته که هیچ چیز خاصی نتونستم ازش در بیارم، ولی همین که خشمم و یا هر احساس دیگه‌ای که اون موقع داشتم روی اون چوب و اون چاقو و اون ابزارم خالی می‌کردم، انگار یه کوچولو کمکم می‌کرد. من خیلی خوب نقاشی کردم تا حالا، با چیزهای مختلفی هم نقاشی کردم، ولی همیشه از مداد شمی بدم میومد. یعنی اصلا خیلی سختم بود با مداد شمی نقاشی کنم. دلیلش هم فکر کنم اینه که چون خیلی کنترلی روش نداری، من از این احساس عدم کنترل بدم میومد. بعد خیلی جالبه، یه شب یه صحنه خیلی خیلی عجیبی دیدم که خب وقت نشد عکس یا فیلمش رو بگیرم. یهو کل تهران روی این چراغای تهران یه چیزی خورد و کل تهران رو سر این چراغا روشن شد. خیلی صحنه عجیب غریبی بود. حالا صحنه عجیب غریب تو اون روزا من خیلی دیدم چون همش هم تهران مونده بودم و انقدر این صحنه برای من جالب نه عجیب غریب بود که دوست داشتم نقاشیش کنم و پاشدم رفتم پای بولت جورنالم و خیلی جالب و عجیب من مداد شمی برداشتم. با اینکه اگر با مداد رنگی میکشیدمش، اگر با آب رنگ میکشیدمش، با ابزاری که باهاشون کار کرده بودم و راحت بودم، احتمالاً خیلی قشنگ‌تر میشد. الان که بهش فکر میکنم شاید به خاطر اینه که اون موقع احساس میکردم هیچ کنترلی روی زندگیم ندارم و مداد شمی دقیقاً ابزار مناسبی بود که میشد گفت اون موقع باید ازش استفاده میکردم و سعی کردم اون صحنه رو ثبت کنم. خیلی صحنه‌های عجیب غریب دیگه دیدم. مثلا واقعا یه شب شبیه Stranger Things میشد، فرداش شب مثلا مه میگرفت همه جا رو، یهو تگرگ میومد. تلاش خودم رو کردم که تا اونجایی که اجازهش رو دارم و میتونم ثبت کنم. دیدم یک چیز مشترکی که انگار توی همه کوچه پس کوچه های شهر و همه خونه های شهر از جنگ داره دیده میشه. اون برچسباییه که خیلی‌ها به شیشه هاشون زدن. من خودم نزدم هیچ وقت توی این دوتا جنگ، ولی خب هر جا میرفتی، توی هر محله‌ای، توی هر خونه‌ای، با هر شکلی، این برچسب‌ها به اشکال مختلف رو پنجره ها بودن و سعی کردم یک مجموعه عکسی درست کنم از این ضربدرهایی که روی پنجره های خونه هامون زده بودیم و داشت نشون میداد که هممون با همدیگه یک ماجرا رو تجربه کردیم. هرچند که هر کدوممون تجربه های متفاوت و احساسات متفاوتی رو تجربه کردیم، ولی انگار اگر که میگشتیم نقطه های اشتراک زیادی میتونستیم ببینیم و این یکی از این نقاط اشتراک بود. قلب من همیشه برای کوچه پس کوچه های تهران عجیب غریب میتپه، ولی دیدنش توی این شکل، توی این ماجراها خیلی برام سخت بود، ولی دوست داشتم ثبتش کنم. به نظر من هر اتفاقی رو، چه خوب و چه بد، وقتی اتفاق افتاده و دیگه کاری از دست ما بر نمیاد براش، تبدیل کردنش به هنر شاید تنها کاری باشه که ازمون بر بیاد. حرف از ثبت کردن شد. یکی دیگه از مکانیزم های دفاعی من
این بود که کتاب بخونم و فیلم ببینم، فیلم و سریال. به شکل جالبی هیچ داستانی نمیتونست منو اینگیج کنه اون زمان، به خاطر اینکه انقدر اتفاق مهیبی زمستون پارسال افتاده بود اینجا که به نظر من همه اتفاقایی که توی این فیلم ها و سریال ها و کتاب ها داشتن ازش حرف میزدن بی‌معنی و مسخره بود. من سریال دکستر رو از جنگ خرداد شروع کرده بودم به دیدنش و خب مثلا تا این اواخر طول کشید. اونو مثلا خیلی با اشتیاق میدیدم، چون اون حجم از خشونت یا اون حجم از عدالتی که دکستر داشت به سبک خودش اجرا میکرد انگار میتونست یکمی منو آروم کنه و یکم باهاش ارتباط برقرار کنم. ولی بعد از اون واقعا هیچ چیز دیگه ای نمیتونستم ببینم. سریال دپیت رو دیدم که به خاطر ریتم خیلی تندی که داشت تونست یکم منو نگه داره. داستانش هم خیلی باحاله. هر اپیزودش 1 ساعت از یک شیفت توی اورژانس هستش و هر فصل در واقع 1 روزه و خب انقدر اتفاقات توش سریع داره پیش میره که خب تونست منو نگه داره. اون موقع که اینترنت قطع شده بود ناچارن رفته بودم سراغ پلتفرم هایی که اون موقع میشد باهاشون چیز دید و دلم نمیخواست اونجا فیلم و سریال ببینم. رفتم سراغ مستند و یه عالمه مستند قشنگ دیدم. Final acoustic ping is received. Then نمیدونم شما شنیده بودین راجع به تایتان یا نه. تایتان یه زیردریایی بود که میخواست بره تایتانیک رو ببینه و توی مسیر دچار انفجار درونی یا همون ایمپلوژن شد و هر 5 نفر سرنشینش از جمله استکتون راش مدیر عامل شرکت اوشن گیت جونشون رو از دست دادن. من نمیدونستم که این اولین سفر تایتان نبود و اصلا آدم‌ها رو می‌برده و خیلی چندین بار بود رفته بوده تایتانیک هم دیده بوده. مستند برمیگرده به سالها قبل و تلاش میکنه که نشون بده این فاجعه چطور ساخته شد. این حادثه صرفاً یه اتفاق ناگهانی نیست، بیشتر درباره مرز خطرناک بین نوآوری و بی‌احتیاطیه. شخصیت اون آدم، اون مؤسس این مؤسسه و طراح و سازنده تایتان واقعا عجیب غریب بود. طوری که اون اعتماد به نفسی که داشت حتی به بهای جونش و جون بقیه و طوری که بقیه رو میتونست قانع بکنه، یعنی حرف زدنش رو که توی این مستند میدیدم برام خیلی عجیب غریب بود. کارکنانش حالا مثلا راجبش صحبت کرده بودن، گفته بودن چه مدل شخصیتی و چه اتفاقاتی براشون افتاده. خیلی چیزای باحالی توش بود. احساس کردم که اقیانوس و دریا و این چیزا خیلی داره بهم احساس آرامش میده. رفتم سراغ The Loneliest Whale The Search for 52، تنها ترین نهنگ در جستجوی 52. احتمالاً این رو هم میدونید. سالها قبل فهمیدن که یک والی هستش که فرکانس صداش با بقیه والها فرق میکنه و برای همین هرچی در واقع داره صدا میزنه بقیه رو هیچ کس صداش رو نمیشنوه، چون که فرکانس صداش بالاتر از والهای معمولیه و خب وسیله ارتباطی والها با هم دیگه هم همین امواجیه که تولید میکنن و این وال تنها ترین وال جهان نام گرفت. با صداش آهنگ ساختن، یکی از آهنگای مورد علاقه منه واقعا و من همیشه خیلی باهاش احساس همزاد پنداری عجیبی میکردم و همیشه توی لحظه های خیلی خیلی مثلا خاصی این آهنگو گوش میدادم. یک گروهی توی این مستند تصمیم گرفته بودن که برن ایشون رو پیدا کنن و ببینن کجاست، داره چی کار میکنه و نمیخوام براتون اسپویلش کنم، خیلی مستند قشنگی بود. فقط احتمالاً دیگه وال 53 هرتزیمون تنها نیست احتمالاً و خب خیلی پایان باحالی بود واقعا. ولی پروسه‌ای که طی کردم و چیزهایی که یعنی اصلا کلا اون علم و اون وسیله ها و اون چیزایی که استفاده میشه توی اینجور مستندا رو من میبینم واقعا حال میکنم. این بعد از هر مستندی میخوام شغلم رو عوض کنم. خیلی خفن بود دم و دستگاهاشون، کارهایی که میکردن و سفری که کرده بودن که این والو پیدا کنن. بعد از اون احساس کردم که خیلی دنیای حیوانات داره بهم آرامش میده. رفتم یک مستند خیلی بامزه راجع به مغز گربه ها دیدم. بیشتر حرصم در اومد چون گربه ندارم و بعد از این دیدن این مستند دوست داشتم یه گربه رو بغل کنم. ولی اینم واقعا
جزو یکی از بهترین مستندهایی بود که دیدم، به خاطر روشی که این آدم‌ها تحقیق می‌کردن روی گربه‌ها. خب هممون می‌دونیم که گربه‌ها خیلی باهوشن و مغز عجیب غریبی دارن، ولی خب توی این مستند خیلی علمی‌تر و دقیق‌تر به این مثلا پرداخته بودن و شغلای عجیب غریبی داشتن. یعنی داشتم فکر می‌کردم مثلا من نشستم اینجا در حالی که یک ترومای خیلی بزرگ رو توی دی گذروندم و دارم میمیرم، از اون برم همینطور داره رو سرم بمب میریزه، بعد یکی در یک جای دیگه دنیا مثلا تراپیست گربه هاست یا رفتارشناس گربه هاست و ما اصلا نمیدونیم که همچین شغلایی وجود دارن. خیلی باحال بود کاری که میکردن. فکر کنم خیلی کار بامزه‌ای باشه که از صبح تا شب پیش گربه ها بودن. واقعا یکی دیگه از کارهایی که کردم این بودش که بیشتر از این که با آدم ها معاشرت کنم، من اون تایم با گربه ها و سگ ها و حیوانات و پرنده ها و هر حیوان دیگه که دور و برم بود معاشرت میکردم و واقعا بهم خوش گذشت، احساس خوبی میگرفتم ازشون. و اما کتاب دقیقا به همون دلیلی که نمیتونستم فیلم و سریال ببینم و هیچ داستانی اونقدر بزرگ نبود که من رو اینگیج کنه، کتاب هم نمیتونستم بخونم، اصلا تمرکز هم نداشتم. یعنی تا شروع میکردم کتاب خوندن یه سری تصویر میومد جلو چشمم که حواسم رو پرت میکرد و حالم رو بد میکرد. اما یادمه که خیلی سال پیش من عقاید یک دلقک رو خونده بودم، نمیدونم خوندینش یا نه. یه اتمسفر خیلی سرد و دارک و افسرده‌ای توش داره که من اون موقع خیلی باش حال کردم. یادم رفتم نمایشگاه کتاب و ازشون خواستم که یه کتاب مشابه با عقاید یک دلقک بهم معرفی کنن و به من این کتاب رو معرفی کردن. کتاب از غبار بپرس جان فانته، Ask the Dust از جان فانته، و من این کتاب رو گرفتم و سالها گوشه اتاقم داشت خاک میخورد و نمیخوندم. خیلی اتفاقی رفتم اینو شروع کردم و منو گرفت به خاطر شرایطی که انگار توش بودیم. این کتاب داستان آرتور باندینی، نویسنده جوون و فقیری که توی لس آنجلس توی دهه 1930 زندگی میکنه و میخواد که نویسنده معروفی بشه، اما مسیرش پر از فقر و تنهایی و تردید و رابطه پیچیده‌ای با زنی به اسم کامیلاست. درباره آدمیه که مدام بین غرور و آسیب پذیری، امید و ناامیدی، عشق و فرار از عشق گیر میکنه. فضای کتاب خیلی زنده و تلخه و انگار شهر، فقر و تنهایی هم خودشون تبدیل به شخصیت‌های داستان میشن. فانته هم دقیقا مثل آرتور باندینی در زمان خودش اونطور که باید دیده نشد، اما سالها بعد با حمایت و ستایش چارلز بوکوفسکی دوباره کشف شد و اون از جان فانته به عنوان یکی از تاثیرگذارترین نویسنده‌های زندگیش یاد کرده. از غبار بپرس هم معروف‌ترین کتابشه و یکی از 4 کتابی محسوب میشه که درباره آرتور باندینیه. کتاب دیگه‌ای که من خوندم و خب به خاطر اینکه جون نداشتم خودم رو بکشم بیرون و برم تا کتاب فروشی تا بگیرمش، از فیدیبو خریدمش و این کتاب روزنوشت‌های زنی بود در جنگ عراق و آمریکا. خیلی برام جالب بود به خاطر اینکه انگار همون قلمی که از من گرفته بودن، همون زبونی که از من گرفته بودن رو یک نفر دیگه تونسته بود بنویستش به هنرمندانه ترین شکل ممکن، چون این خانم یک هنرمند هم هست و هرچی میخوندم خیلی جاهاش این شکلی بودم که چیزی که میخواستم بگم، حسی که من دارم، چقدر جالب که یکی در یک تاریخ و در یک جغرافیای دیگه همون احساساتی رو داره تجربه میکنه که من دارم تجربه میکنم و فکر میکنم که فقط من دارم تجربه میکنم و چقدر قشنگ تونسته بود از اون احساساتش یک کتاب و یک هنر بکشه بیرون، چون که توی کتاب میگه که یک نمایشگاه هم میذاره از آثاری که درست میکنه اون موقع ها با مواد دور ریختنی اون موقع بوده و خوش به حالش واقعا که تونسته بود این کارو بکنه و من سالها بعد بیام بخونمش و همون چیزهایی که مونده بود توی دلم و نمیتونستم هیچ جوره بگمشون رو به این قشنگی بگه. خیلی دوست دارم یه قسمت‌های از این کتابو بخونم براتون. مثلا صفحه 9 یه جمله رو هایلایت کردم که اما دردناکتر از تحمل این همه رنج این است که ببینی دنیا کوچکترین اهمیتی هم به رنجی که میبری نمیدهد. در 6 ماه آخر پیش از جنگ روزها همه شبیه هم بودند، فشرده بین شبها. با شروع جنگ روزها و شبها تبدیل به یک روز طولانی شدند. تقویم سال 1991 را ندارم، برای همین حتی نمیتوانم روزها را خط بزنم. همه‌شان یک روز است. امروز 3مین روز جنگ است. 3 روز طول کشید تا واقعا باور کنم که جنگ به راستی شروع شده و خواب نمیبینم. تصمیم گرفتم برای ثبت اتفاقاتی که برایمان میافتد آنها را در دفتر یادداشت‌های روزانه‌ام بنویسم. هرچه باشد اینجور چیزها هر روز اتفاق نمیافتند. دقیقاً نظری که من داشتم.
خیلی کارها را یاد گرفتم که در تاریکی انجام بدهم، اما هیچ کداممان یاد نگرفتیم زود بخوابیم. در واقع خیلی کم میخوابیم. آدرنالین بیدار نگهمان می‌دارد. به اخبار آژیرها، موشک‌ها و بمب‌هایی که می‌آیند و می‌روند گوش می‌دهیم. جم نمی‌خوریم. انگار همه اینها دارد در سیاره دیگر رخ می‌دهد. امشب موسیقی خواهیم داشت. عمل یک گرامافون قدیمی و شکسته ویکتورولا دارد و MAW که هیچ وقت چیزی را دور نمی‌ریزد، تعداد زیادی صفحه 78 دور در دقیقه دارد که می‌توانیم پخش کنیم. چه کسی چنین روزی را تصور می‌کرد وقتی بقیه مردم دنیا CD دارند؟ دقیقاً زمستون که اینترنت ها قطع بود، من با فلش از همکارام آهنگ می‌گرفتم که بتونم گوش کنم و یک جوری سر کنم. خیلی هایلایت کردم، بالای 100 تا. یک مشت لبنانی و اردنی و فلسطینی و عراقی بودیم که هر کداممان دنبال یک تکه کاغذ بودیم. این همه تلاش برای گرفتن مجوز زندگی. چرا گذرنامه ها و مرزها را نمی شود ملغا کرد؟ درباره وطن حرف میزنند. زمان برایشان ایستاده، بین دو دنیا ماندند و گم شدند. دلشان برای زندگی خانوادگی پرجمعیت تنگ می شود. خانواده هایی که الان در قاره های مختلف پراکندند. من واقعا نمیدونم اونایی که ایران نبودن چجوری تونستن اون روزا رو تحمل کنن. من یادمه که اینترنت ها قطع بود، خط ها قطع بود، همه چیز قطع بود دیما و من واقعا نیاز داشتم که با دوستم صحبت کنم و بهش خبر بدم که زنده‌ام. هیچ چیزی وجود نداشت. هیچ وقت یادم نمیره من گوشی رو گذاشته بودم جلوم، همه چی رو امتحان کردم، یعنی پول به حسابش بزنم، توی هر اپلیکیشن مشترکی که داریم مثلا یک چیز رو عوض کنم، هیچ کاری نمیشد کرد. و یادمه که گوشی رو گذاشته بودم جلوم، سرمو گرفته بودم تو دستام و داشتم فکر میکردم که چیکار باید کنم و چجوری میتونم یک ارتباطی بگیرم و زار زار گریه میکردم. خیلی روزای عجیب بود و واقعا وقتی اونور قضیه رو بهش فکر میکنم اصلا نمیدونم اونها چجوری تونستن علاوه بر همه فشارهایی که هست، فشار اون بیخبری و دور افتادن و بدون ارتباط بودن رو تحمل کنن. و یک بخشی از این کتاب راجع به همین هم صحبت میکنه که ما که مجبور میشیم مهاجرت کنیم چطوری در واقع چه چیزهایی رو تجربه میکنیم. آدم بیرون از وطنش عددی نیست. نیاز به یادآوری صحنه‌های مشخص، بوها و فضاهای گذشته همیشه با آدم است. اما این چیزهای خاص دیگر وجود ندارند. آدم خودش را از آنها تبعید کرده اما همچنان برمیگردد و به گذشته نگاه میکند. این یکم خیلی دوست دارم. وقتی تو مغازه داشتم کپی میگرفتم به پنجره نگاه کردم و چند تا گنجشک دیدم. یکیشان دم نداشت، اما یک پر زد و رفت. به صاحب مغازه گفتم پرنده دم نداشت، چطور میتواند پرواز کند؟ جواب داد نگران نباش، کل جمعیت عراق در چنین وضعیتی هستند و دوام آوردند. پرنده هم زنده میماند. ممکن است حس جهتیابیش خوب کار نکند یا در چرخش به چپ و راست سخت بتواند تعادلش را حفظ کند، اما زنده میماند. فکر کردم این مناسب ترین استعاره برای توصیف وضعیت کنونی مردم عراق است. کارهای دیگه که کردم این بودش که 1300 بار موهامو رنگ کردم و ناخونامو. آیا میدونم دارم چی کار میکنم؟ خیر. آیا به هر حال میخوام ادامه بدم؟ بله. انگار تنها چیزهایی بودش که روشون کنترل داشتم بدون اینکه من کلا این دومین باری بود که تو زندگی موهامو رنگ میکردم. اولین بار قرمز کردم و دومین بار رفتم سرمه‌ای کردم و بعد دیگه افتاد دست خودم. نه یوتیوب بود، نه اینترنت بود. و من نمیدونستم اکسیدان چیه، دکولور چیکار، اصلا هیچی نمیدونستم. فقط میرفتم هر روز میافتادم به جون موهام که بهشون ثابت کنم که من هنوز روی زندگیم کنترل دارم. کار در اومد. هنوز دارم سعی میکنم که یه کوچولو حال خودم رو بهتر کنم، ولی هر 2-3 روز یک بار دوباره برن اوت میشم، یاد اون چیزا میافتم، صحنه هایی که میاد جلو چشمم، اتفاقاتی که از سر گذروندیم، خشمی که توی دلمه. و توی نولاگی که رفته بودم کارگاه بخشش که لینکش رو میذارم، راجع به این صحبت شد که داشتم میگفتم من هر شب آدم‌هایی که از بچگیم، آدم‌هایی که اون روز اذیتم کرده بودن رو میبخشیدم و بعد میخوابیدم. خیلی ناراحتم که شرایط باعث شده به جایی برسم که این میزان از خشم و کینه و عصبانیت
تو دلم باشه و نمیدونم باید باهاش چی کار کنم، چون من همچین آدمی نبودم. من اصلا این حجم از خشم رو نمیتونم تحمل کنم. ولی برای اینکه بتونیم از یک رنجی بگذریم باید آسیب متوقف شده باشه و آسیب هنوز متوقف نشده. پس خیلی طبیعیه که هنوز توش بمونیم و نتونیم بگذریم و حالمون بد باشه و این خشم رو، این عصبانیت و این احساس اینکه ناعدالتی چقدر زیاده، همه اینها خیلی طبیعیه که حسشون کنیم. و من اتفاقا کاری که دارم میکنم با کمک روانپزشکم و روانشناسم اینه که بپذیرم که این احساسات، این طیف گسترده احساسات آدم‌ها طبیعیه و لازم نیست هی روشون سر پوش بذارم و سعی کنم که احساسشون نکنم. دارم همشون رو احساس میکنم و زندگی میکنم و سعی میکنم که فقط جلوشون کم نیارم. امیدوارم که هممون این گوشه‌ای از قلبمون که تا ابد قرار زخمی بمونه رو بپذیریم و بغلش کنیم و بتونیم باهاش به زندگیمون ادامه بدیم و یک روزی بیاد که در حالی که هنوز این زخم هممون تو سینمون داریم بازم بخندیم و زندگی کنیم و بریم جلو. خیلی دوست دارم که بشنوم شماها دارید چی کار میکنید یا چی کار کردین که این روزها رو بگذرونین. این حرف زدن از احساسات، این حرف زدن و به رسمیت شناختن تجربه هایی که داشتیم اولین قدمه برای اینکه شاید یه ذره حالمون بهتر بشه. و دریغ نکنید از هر کاری که باعث میشه یه کوچولو حالتون بهتر بشه. به هر چیزی الان من چنگ میندازم خودم بدون اینکه خودم رو قضاوت کنم. شما به چی دارید چنگ میندازید؟ امیدوارم توی ویدیوی بعدی که باهاتون صحبت میکنم همه چیز یه کوچولو بهتر شده باشه. میبینمتون.